امروز قراره با هم دیگه یه دونه جاشمعی پاییزی بسازیم که مناسب این فصله و همتون عاشقش میشین. تازه خیلی هم ترند و پرطرفدار شده. سلام، من بهنازم. خیلی خوش اومدین به ویدیوی جدیدمون. قبل از اینکه شروع کنیم ازتون میخوام که اگه به این نوع آموزش علاقه دارین حتما کانال منو سابسکرایب کنین و از این ویدیوها حمایت کنین. برای ساختن این کار شما میتونین از گل سفال هم استفاده کنین، به خاطر اینکه جاشمی یکی از آیتمایی هستش که نیازی به شستشوی مداوم نداره. یه کاریه که یه گوشه‌ای روی میز میذارین به عنوان دکوری و نه زیاد جابجاش میکنین نه ضربه میخوره، بنابراین نیازی به کوره نداره که بدنش حتما با کوره پخته بشه. بنابراین میتونین از گل سفال یا همون خاک رس استفاده کنین. اما اگر بخواین که این کارو بفروشین یا و به درآمدزایی فکر میکنین، بهتره که از خمیرهای مجسمه هواخوش که استفاده کنین که توی بازار انواعش وجود داره و من تو ویدیوهای قبلی بهتون معرفیش کردم. تو مرحله اول برای اینکه کارتون راحت تر پیش بره یه فرمی باید با دستتون به صورت دایره‌ای بسازین که بخوام شباهت سازی کنم شبیه به قوطی کنسرو تن ماهی مثلا. یه فرم این شکلی باید بسازین و بعد داخلش رو خالی کنین که تبدیلش بکنین به کاسه. اینو بگم که شما میتونین از تکنیک پینچ هم استفاده کنین توی این مرحله، ولی خب این روش ساده تری هست، راحت تره و کارتون تمیزتر با یه دیواره خیلی تمیز در میاد از کار. بعد از اینکه سطح کار داخلش رو خالی کردیم میتونیم با یه اسفنج و آب تمیزکاریش رو انجام بدیم و بذاریم کنار و بریم سراغ گربه‌ای که میخوایم بسازیم. برای اون گربه‌ای که می‌خوایم به عنوان کاراکتر روی لبه یه ظرف نشسته باشه، شما باید با فرم دستتون کلاً همش رو بسازین. اول شروع کنین یه دایره توپی طور درست کنین برای سرش، گوشاشو جای گوشاشو مشخص کنین، بعد بدنشو یه فرم شبیه به صندلی باید براش بسازین که جاگیری اون قسمتیه که روی لبه ظرف میخواد بشینه. بعد دو تا دستاش رو به صورت دو تا استوانه خیلی باریک بهش باید وصل کنین که حالا
مرحله به مرحله تو ویدیو کاملا واضحه و میتونین ببینین. دقت کنین که برای اتصال کردن همه نقاط شما حتما باید خراش بدین، چسب گل بزنین و وصل کنین. اگر گلتون مثل من خیلی نرم بود میتونین این کارو نکنین، ولی اگه اون کارو کنین احتمال ترک خوردن خیلی کمتر میشه. بنابراین شما حتما هم خراش بدین 2 تا سطر رو، هم چسب گل بزنین و بعد فید کنین به این صورت که من دارم انجام میدم. حالا موقع وصل کردن خود گربه است به بدنه اصلی که همونطور که گفتم خراش میدیم، دوباره چسب گل میزنیم برای اینکه اتصال بهتری داشته باشه گربه و کنده نشه به راحتی. مرز گربه و ظرف رو یه دونه فتیله باریکتر با گل در واقع باریکی مجدد باید فید کنین، یعنی به واسطه اون گل اضافه تر شما باید این اتصال رو محکم تر کنین که الان بهتون نشون میدم.
الان دیگه تمیزکاری نهایی رو انجام میدین، براش یه پایه بذارین که به صورت خمیده خوش بشه و بعد از 1 روز میتونین سنباده بزنین و بعدش دوباره گرد و غبارش رو با اسفنج و آب تمیز کنین و بسترش رو آماده کنین برای نقاشی کردن که با اکریلیک باید نقاشی کنین. شما دوست دارین هر تمی که دوست دارین رو میتونین روی کار پیاده کنین. من تم پاییزی دوست داشتم داشته باشه چون الان هم فصل پاییز داره میاد، همین که شمع روشن کردن توی پاییز خیلی حس و حال بامزه تری داره و بیشتر احساس میکنم کاربرد داره برای آدم. بنابراین من تم پاییز دوست داشتم بهش بدم. شما میتونین تم توت فرنگی، آلبالو، هر چیز دیگه یا رنگای متنوع دیگه‌ای بهش بدین. داخلش رو رنگ نارنجی زدم با ترکیب زرد و قرمز. برای خود بدنه از سفید و اوکر استفاده کردم و بعد میام طراحی خود گربه رو با یه سری خطوط جذاب‌تر میکنم، پرتقال و همینطور برگ روش کار میکنم که اینجا دیگه بستگی به خودتون داره که دوست داشته باشین چه جزئیاتی رو کار پیاده بکنین. این شد نتیجه کار بعد از نقاشیش. الان لازمه که یه لایه روی کارتون وارنیش بزنین. وارنیش رو اگه نمیدونین از چه وارنیشی تهیه کنیم، لینک معرفی وارنیش ها رو بالا براتون میذارم. همینطور معرفی رنگای اکریلیک. بعد از وارنیش کارتون براق و خوشگل میشه، میتونین استفاده کنین. به نظر من یکی از کیوت ترین و بامزه ترین جاشمیاییه که خیلی هم ترند شده الان و احتمالاً توی پینترست و اینستاگرام زیاد ازش دیده باشین. من تصمیم گرفتم آموزش رو براتون بذارم. امیدوارم براتون کاربردی و مفید باشه. خوشحال میشم واقعا که اگه این ویدیو براتون مفید بوده با حمایت کردن ازش به منم انگیزه و انرژی بدین. تا ویدیوی بعدی، خداحافظ.